بالاخره بهترین زمان برای شارژ آیفون کیه؟ سلام، من کیوان هستم و توی این ویدیو میخوایم بحث شارژ آیفون و پروندهش رو ببندیم بره پی کارش. اگه حوصله ندارین کل ویدیو رو تا انتها ببینید، خلاصه بهتون بگم بهترین زمان برای شارژ آیفون اولا وقتی که شارژ لازم داره، دوما شارژ چپ تا صبح. به غیر از این دوتا کلا بقیه‌اش رو بریزین دور بره. اینایی که توی این ویدیو میگم همش فکته، همش رو سایت اپل دارم بهتون میگم و صفحه‌ش هم اینجا بهتون نشون میدم. هیچ کدومش نه از خودمه، نه از درسی که تو دانشگاه بهمون دادن، نه راجب هیچ چی نیست. صرفاً داریم راجب آیفون صحبت میکنیم، آیفون هایی که iOS 13، 14 و جدیدتر دارن. صرفاً داریم راجب شارژ کردن وسیله‌ای صحبت میکنیم که تولید کنندش میگه اینو اینجوری شارژ کنی، نه چیز دیگه. قبل از اینکه بریم تو ماجرا یه بار دیگه تاکید میکنم این برای iOS های 13، 14 و جدیدتره و برای کساییه که اپتیمایز باتری شارژینگشون رو خاموش نکردن. حالت عادی وقتی آپدیت میکنیم با iOS 13 یا 14 این سیستم روشنه، ولی اگه خودتون خاموش کردین که بحثش جداست و هر جور صلاح میدونین گوشیتون رو شارژ کنین. اما اگه این سیستم رو خاموش نکردین و مراقبت از باتریتون رو سپردین به خود گوشی و خود اپل، ادامه این ویدیو رو گوش کنیم ببینیم دقیقاً سیستم چجوری کار میکنه. ببینید یه سیستم داریم به اسم اپتیمایز باتری شارژینگ. این دقیقاً کارش چیه؟ یه چیز سطحی که به ما میگه اینه که آقا شارژتو شب که گوشی رو میزنی به شارژ رو 80 نگه میداره و صبح که میخوای بیدار شی 100 میکنه و میتونی ازش استفاده کنی. اما یه ایرادی که به شارژ شب تا صبح گوشی میگیرن اینه که آقا باتری 100 میشه، دوباره میاد میشه 98، دوباره آیفون اینو شارژش میکنتش 100. با اینکه اصلا موضوع این شکلی نیستش. توی این ویدیو راجع به اینکه سیکل باتری چطور حساب میشه و چه جوری اصلا باتری آیفون عمر میکنه و کار میکنه یا شارژ میکنه رو صحبت کردیم. حتما اگه ندیدین پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینین. پس این بحث نیستش که بگیم گوشی به شارژ باشه این 98 بشه 100 مشکلی داره، یا اینکه به شارژ نذاریم و مثلا 20ش بشه 15 صبح بزنیم به شارژ. همچین چیزی اصلا معنای خاصی نداره، چون سیستم حساب کردن سیکل طور دیگه ایه و این درصدا در هر صورت اگه قرار باشه کم شه کم میشه، قرارم نباشه کم نمیشه. اما آیفون چی کار میکنه؟ برای اینکه هی باتری رو 100 نکنه و بهش فشار نیاد، چون باتری ببینین از 80 به بالا سخت‌تر شارژ میشه، باتری از 95 تا 100 خیلی سخت‌تر شارژ میشه تا باتری که مثلا رو 5% بخواد بشه 15% رو شاید تو چند لحظه شارژ کنه، ولی اون 5% رو خیلی طول میکشه، حرارت بیشتری ایجاد میکنه و ممکنه گوشی رو اذیت کنه، حرارتش رو ببره بالا و به گوشی به باتری آسیب بزنه. حالا این اپتیمایز باتری شارژینگ میاد چیکار میکنه؟ میاد باتری رو میکنه 80 و بهتون یه نوتیفیکیشن میده نصف شب، میگه باتریتون شارژش فردا ساعت 6 صبح آماده میشه یا 10 صبح آماده میشه. اگه میخواین همون موقع شارژ شه گوشیتون، نوتیفیکیشن رو فشار میدین و چارج نو رو میزنین، درجه ادامه شارژتون ادامه پیدا میکنه و باتری 100 میشه. اگر هم اونو بذاریم باشه این پیغام معمولا نصف شب میاد، میبینه با گوشی کار نمیکنین میاد، ولی خب نصف شب بیدار شین این نوتیفیکیشن رو میبینین رو گوشیتون و اینو رو 80 نگر میداره. از 80 به بعد و آروم شارژ میکنه یا کلا ولتاژ ورودی رو کم میکنه در این حد که مصرف گوشی رو هندل کنه، نه اینکه بخواد پردازشی کنه یا بخواد باتری رو شارژ کنه. بعد نزدیکای ساعتی که اعلام کرده و ساعت بیداریتونه اون موقع میاد اینو 100 میکنه و گوشیتون یه بار 100 شده و تموم شده رفته داستانش. بعد شما میتونین خیلی راحت ازش استفاده کنین. اما یه مطلب دیگه ای هم هستش برای کسایی که فکر میکنن شارژ شب تا صبح آسیب میزنه. اگه آسیب میزد اپل نمیومد سیستم بکاپ آیکلودشو که توصیه میکنه هر شب گوشیتون رو بزنین به شارژ قبل خواب بذارین بکاپ بگیره، نمی آورد تایمشو بگه بزنین شب موقع خواب بکاپ بگیره.
ببینیم بکاپ آیکلود چطور کار میکنه. شب موقع خواب گوشی به وای فای باید وصل باشه، قفل باشه، هیچ فعالیتی گوشی نمیکنه. این شروع میکنه از گوشیتون بکاپ گرفتن که توی این ویدیو هم راجع به بکاپ گرفتن توضیح دادیم. اتوماتیک بکاپ رو میتونین روشن بذارین. حالا اگه آیکلودتون جا نداره، که طبیعتا جا نداره، من این که حجم اضافه براش خریده باشین، بخش فوتوشو خاموش کنین و بذارین هر شب میتونه از گوشیتون بکاپ بگیره. اپل خیلی توصیه میکنه به آیکلود بکاپ و زمان آیکلود بکاپ هم دقیقا شب تا صبح موقع خوابه. یه پروسه طولانیه. من نمیتونم مثلا اپل بهم میگه که اینو بزن به شارژ، قفل باشه، به وای فای وصل باشه، 4 صبح پاشو اگه این شارژ شده بود، بکاپش کامل شده بود، اون موقع اینو از برق بکش. واسه همچین چیزی منطقی نیست. حالا خلاصه فقط هم بحث آیکلود نیستش، بحث بکاپ نیست. خیلی از برنامه‌های دیگه چون اینجا این تایم داده و تعریف شده که این تایم شارژ گوشیه، هم برای اپتیمایز باتری شارژینگ هم برای بکاپ گرفتن، بقیه برنامه هم اگه قرار باشه چیزی رو تحلیل کنن، قرار دیتایی بفرستن، از بازیتون بکاپ بگیرن، یا حتی برنامه حسابداری فرض بگیریم داریم و این میخواد دیتا رو بفرسته آپلود کنه یه جا بکاپ داشته باشین، همه اینا خیلی از برنامه‌ها این تایم رو میذارن برای شب تا صبح که گوشی به شارژه و تو خونه تو اینو گوشی به وای فای وصله. پس اصلا اینطور نیستش که بگیم شارژ شب تا صبح آسیب میزنه. اما این اپتیمایز باتری شارژینگ چجوری فعال میشه؟ خیلی اصلا فکر میکنن یه دکمه است و اصلا کاربردی نداره و یه حرف تبلیغاتیه، با اینکه این دسته معمولا اپتیمایز باتری شارژینگشون فعال نشده، چون ممکنه شما اپتیمایز باتری شارژینگ رو روشن کنین ولی براتون فعال نشه. برای فعال کردنش باید چند تا نکته رو رعایت کنیم. اول اینکه اصلا باید بیاین توی ستینگ، تو قسمت باتری، تو قسمت باتری هلت و اینجا این گزینه اپتیمایز باتری شارژینگ رو حتما چک کنین روشن باشه. به جز اون شما میتونین برگردین و بیاین توی قسمت پرایوسی، تو لوکیشن سرویس و 3 موردی که شما باید اینجا چک کنین درست باشه و روشن باشه. اولیش اینه که اصلا کلا لوکیشن سرویستون فعال باشه، یعنی میایین از توی ستینگ توی پرایوسی لوکیشن سرویس همین بالا اولین گزینه روش میزنین و اصلا باید این سیستم روشن باشه و اگه این خاموش باشه آیفونتون نمیفهمه که شما الان خونه این یا مسافرتین یا مهمونین کجایین. واسه همین اول از همه باید لوکیشن سرویس روشن باشه. بعد میایم پایین صفحه توی سیستم سرویس. توی سیستم سرویس هم میایم پایین، اینجا 2 تا گزینه رو باید حواسمون باشه که روشن باشه. یه دونش سیستم کاستومیزیشنه که حتما باید روشن باشه. دومیش هم سیگنیفیکانت لوکیشنه که وقتی واردش میشیم جایی که معمولا ما میریم و نشون میده. حالا اگه خودتون تنظیم کرده باشین که کجا خونه است تو برنامه مپ یا تو کانتکتتون تو مای اینفو، اجازه بدید اینجا نشونتون بدم. تو کانتکتتون تو مای اینفو وقتی وارد میشین یه قسمت داره که مال آدرس، ادیتو میزنین، میایین تو همین بخش آدرس و اگه آدرس ندارین حتما اد آدرس رو بزنین. حالا یا میتونین بنویسین یا اینکه میتونین بیاین تو برنامه مپ خود آیفون و جایی که هستین رو یه پین روش میذارین، بعد میتونیم علامت بزنیم که اینجا خونمونه. حالا این زیادم مهم نیست، چون اگه این کارم نکنیم خود آیفون میفهمه که ما معمولا اینجاییم و اینجا خونمونه، یعنی اصلا لازم نیست این کار رو انجام بدیم. در واقع آیفون وقتی میبینه شما معمولا شبا یه جایی اینجا میخوابین، اینجا فعالیت گوشیتون غیر فعال میشه، یعنی وقتی که شما خوابین دیگه نوتیفیکیشن و اینا هرچی میاد واسهتون دیگه جواب نمیدین، یعنی خوابین این ساعت. پس از این طریق میفهمه که شما اینجا خونتونه و این ساعت هم ساعت خوابتونه. شما لازم نیست هیچ کاری کنین، یعنی اگه لوکیشن سرویستون روشن باشه همه اینا بای دیفالت به طور پیش‌فرض همشون روشنن، هم اپتیمایز باتری شارژینگ هم این گزینه‌ها، یعنی اصلا لازم نیست برین تو منو کاری کنین و هیچی. فقط کافیه ور نرفته باشین با همین لوکیشن سرویس، اینشو مثلا میگن واسه جاسوسیه، اونش نمیدونم واسه فلانه. آدمی که به این شایعات گوش نده و فقط گوشیشو همینجوری که آپدیت کرده لوکیشنش روشن باشه و شب موقع خواب گوشیشو بزنه به شارژ. بیشترین بردا دقیقاً همین آدم میکنه
که دنبال شایعات، حرفای الکی نمیره و شما بهتون پیشنهاد میکنم هر چیزی رو خیلی راحت قبول نکنین. توی گوگل سرچ کنین اپتیمایز باتری شارژینگ، یه صفحه میاره برای اپل، دقیقاً همین صفحه است. بیاین با هم ببینیمش. ببینین اینجا من تایپ کردم اپتیمایز باتری شارژینگ، اولین چیزی که برام میاره یه صفحه است که مال اپله. روش میزنین، اصلا هم هیچ چیز غریبی نیست، همین چیزایی که من توی این ویدیو گفتم توی همین صفحه کامل نوشته مو به مو. توی گوگل سرچ کنین اپتیمایز باتری شارژینگ، سخته، زیر همین ویدیو لینک این صفحه رو براتون میذارم. باز کنین، خرجش یه کپی پیست کردن تو گوگل ترنسلیت براتون فارسی چم میکنه. خیلی راحت میبینین که تمام توضیحاتی که دادم و اینجا نوشته و هیچ حرفی نه از خودم زدم، نه تحقیقات خاصی کردم، نه هیچی. خود اپل میگه بهترین تایم اینه. توی اون یکی ویدیو هم که باز دقیقاً از روی صفحات اپل توضیحاتی که راجع به شارژ کردن و نگهداری از باتری داده رو گفتم براتون. اگه ندیدین حتما ببینین. آخر این ویدیو اند اسکرینش میکنم و تو 20 ثانیه آخر این ویدیو میتونین روش کلیک کنین و اون ویدیو رو هم ببینین. ممنون که تا آخر این ویدیو با من بودین. امیدوارم که مطالب این کانال براتون مفید واقع بشه. اگه یادتون رفته منو لایک کنین، لطف کنین یه لایک منو مهمون کنین و سابسکرایب هم اگه نکردین یا اگه کردین حتی چک کنین ببینین سابسکرایب مونده باشه، چون مثل اینکه جدیدن میپره. دوستتون دارم. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.